بعد از ظهر آروم یه روز تابستونی بوده که شاندا همراه دخترش ایزابلا تو خونه منتظر یه مهمون بودن. این مهمون دوست شاندا بود. از راه میرسه و میاد تو خونه و یه 5 دقیقه 10 دقیقه که میگذره و داشتن با هم صحبت‌های اولیه و خوشوبش میکردن، دوباره صدای زنگ در میاد. شاندا تعجب میکنه به خاطر اینکه اصلا منتظر کسی نبوده. میره در رو باز میکنه و میبینه 2 تا آقای غریبه هستن. این دوتا میگن که ما از دلیوری اومدیم و شاندا میگه که احتمالاً اشتباه اومدیم، چون که من اصلا منتظر چیزی نیستم و باری هم برای تحویل دادن ندارم و در رو میبنده. ولی تا میاد در رو ببنده، این 2 نفر به زور وارد خونه میشن، داد میزنن، میگن این یه گروگانگیریه، همتون بخوابین روی زمین و تکون نخورین و صداتون هم در نیاد. ایزابلا که فقط 14 سالش بوده داشته با تعجب این صحنه ها رو نگاه میکرده. شاندا و دوستش میخوابن روی زمین و 2 تا مهاجم میان و دسته این 2 نفر رو از جلو میبندن با دستبند و شاندا رو از روی زمین بلند میکنن، میبرنش به سمت بیرون خونه و پرتش میکنن پشت یه ون سفیدی که جلوی در پارک کرده بودن. سلام، اسم من تهمینه است. به یه ویدیو دیگه خوش اومدین. امروز میخوام براتون یه پرونده جنایی تعریف کنم که به نظر من واقعا عجیب غریبه و اگر دوست دارین خوشحال میشم که تا آخر این ویدیو همراه من باشید. قبل از اینکه بریم جلوتر و بیشتر بریم توی پرونده امروز، میخوام اینو بگم که در مورد گذشته افرادی که توی پرونده هستن خیلی جزئیاتی گفته نشده، در مورد کودکیشون و خانواده هاشون، تحصیلاتشون و جزئیاتی که خیلی مربوط به دوره کودکی و جوونیشون میشه. اگر اشاره‌ای نمی‌کنم توی پرونده به خاطر اینه که خودشون هم صحبتی نکردن و توی رسانه‌ها و گزارش‌ها هم منتشر نشده. وقتی که شاندا رو پرت میکنن توی اون ون، چشاشو هنوز نبسته بودن و متوجه میشه که پشت ون هیچ پنجره‌ای نداره و صندلی ها رو هم کندن، یعنی فقط ردیف جلویی ون بوده که صندلی داشته. یکی از مهاجما میره میشینه پشت فرمون و نفر بعدی میاد بالای سر شاندا که انداخته بودنش کف ماشین و اسلحه رو هم فشار میده روی سرش و چشاش هم میبنده. شاندا که حسابی ترسیده بوده میدونسته که نباید با اینا درگیر بشه، نباید تقلا کنه، دست و پا بزنه و درگیری فیزیکی باهاشون داشته باشه. این 2 نفرم از همون اول مدام داشتن تهدیدش میکنن، تهدید به کشتن، شکنجه، تجاوز، آزار جنسی و هر چیز بد و وحشتناکی که بتونین فکرشو بکنین. اون کسی هم که بالای سر شاندا ایستاده بوده 2 تا قرص هم میاره میذاره تو دهن شاندا و وقتی که میپرسه این چه قرصی داری میدی من بخورم، میگه که تو نگران نباش و فقط بخورش. شاندا تمرکز کرده بوده تا متوجه بشه که اینا دارن به کدوم سمت میرن. متوجه میشه که سرعت ماشین بیشتر میشه و میپیچن به یه سمتی که احتمال میداده که دارن از شهر خارج میشن. حسابی وحشت کرده بوده و نمیدونسته که چه اتفاقی داره میفته. اما شاندا نمیدونسته که خیلی قراره که بخت یارش باشه و حسابی قراره شانس بیاره. به خاطر اینکه یه مأمور پلیسی که با ماشین پلیس توی جاده داشته میرفته متوجه یه ون سفیدی پشت سرش میشه و وقتی که از آینه بغل ماشین نگاه میکنه متوجه میشه که راننده ماشین یه جورایی هول کرده و خیلی استرس گرفته و راهنما میزنه میره به سمت شونه جاده، یعنی به سمت راست که میخواسته از جاده خارج بشه و بره به یه سمت دیگه. وقتی که پلیس متوجه این اتفاق میشه یه مقداری مشکوک شده بوده و میگه که خب برم دنبال این ماشینه ببینم که کجا داره میره و چجوری است داستانش. آژیرش رو روشن میکنه و میذاره بالای ماشین و راه میفته دنبال این ون سفید و این ون هم که متوجه میشه که پلیس دنبالشه سرعتش رو زیاد میکنه و دیوانه‌وار تو این جاده های فرعی میره و نمیدونسته که داره اصلا به کجا میره تا اینکه میرسه به یک جاده بنبست جنگلی که کاملا هم گلی بوده و ماشین اونجا گیر میکنه. پلیس هنوز نرسیده بوده به ون، ولی اونا که دیگه گیر افتاده بودن و میدونستن راه به جایی ندارن ماشین رو اونجا ول میکنن. 2 تا مهاجم از ماشین پیاده میشن و به سمت جنگلی که پشت اون جاده بوده فرار میکنن. پلیس میرسه به ون سفید، پیاده میشه، اسلحه‌شو در میاره و شروع میکنه به هشدارهای پلیسی دادن و اینکه دستاتون رو بزنین رو سرتون و کاری نکنین و آروم باشین و در عقبی ون رو باز میکنه و اونجا بوده که شاندا رو در حالی که دستش بسته بوده، چشاش بسته بوده و حسابی ترسیده بوده کف ماشین میبینه. چشای شاندا رو باز میکنه و شاندا میگه که تو پلیس واقعی هستی یا قرار منو بکشی و پلیس بهش میگه که نگران نباش جات امنه.
مأمور پلیسی که شاندا رو پیدا کرده بوده، شاندا رو میاره توی ماشین خودش مینشونه و گزارش میده به مرکز پلیس و میگه که یه همچین اتفاقی افتاده و یه همچین ماشینی با این مشخصات پیدا شده. از اونجایی که ماشین اونجا متوقف شده بوده و یه جاده کاملا فرعی بوده، پلیس میدونسته که این دو مهاجمایی که در واقع شاندا رو گروگان گرفته بودن تو همون منطقه فرار کردن و به یه سمتی تو همون جنگل رفتن. حالا این جنگل منتهی میشده به یک رودخونه بزرگ که به یک کانال خیلی بزرگی هم میخورده و مهاجما به سمتی که فرار کرده بودن منتهی میشده به همون رودخونه و کانال. به تمام افرادی که توی اون منطقه بودن هشدار میدن و میگن که افرادی هستن که ما دنبالشون هستیم و حسابی حواستون رو جمع کنید و هر کسی چیز مشکوکی که میبینه به ما گزارش بده. حالا از اون طرف میریم تو خونه شاندا. ایزابلا، امیدوارم از اول پرونده اسم ایزابلا رو درست گفته باشم، شاید الیزابت گفته باشم یه جایی نمیدونم، ولی اسم دختر شاندا ایزابلاست. ایزابلا و دوست شاندا که توی خونه بودن بعد از اینکه شاندا و دو تا مهاجم از خونه خارج میشن زنگ میزنن به پلیس و این ماجرا رو گزارش میدن و مامورای پلیس هجوم میبرن به خونه شاندا. شروع میکنن از همه چیز تست و آزمایش گرفتن، از دستگیری در، از هر چیزی که توی خونه افتاده بود. میخواستن اثر انگشت مهاجما رو پیدا کنن دیگه. شروع میکنن با ایزابلا و دوست شاندا صحبت کردن تا بپرسن که این آدما چه شکلی بودن، چیکار کردن، مشخصاتی داشتن یا نه، چون نمیدونستن که مأمور پلیس یکم اونورتر در عرض 1 ساعتی که از خونه رفتن تونسته شاندا رو پیدا بکنه، که فکر میکردن اون دوتا مهاجم همراه شاندا رفتن و اصلا هیچی به هیچی دود شدن رفتن هوا. ولی خب اون مأمور پلیس که شاندا رو پیدا کرده بوده اطلاع میده به مرکز و مرکز هم به پلیسایی که تو خونه شاندا بودن و اونا هم به خانواده شاندا یعنی به ایزابلا و دوستش خبر میدن و اونا یه آرامش خاطری پیدا میکنن. از اون طرف هم پلیس دیگه در به در ریخته بوده تو اون منطقه و دنبال اون دوتا مهاجم بوده که پیداشون بکنن تا اینکه یه چند ساعتی میگذره و یه ماهیگیری تماس میگیره با پلیس و میگه که من در حالی که داشتم قایقم آماده میکردم که بندازم توی رودخونه، 2 نفر از پشت سر اسلحه رو میذارن رو سر من و میگن که تکون نخور، آروم باش و فقط قایقتو بده به ما. و اون 2 نفر سوار قایق میشن و میرن و یه کمی میگذره و یه نفر دیگه گزارش میده که 2 تا جسد توی اون رودخونه پیدا کردن. انقدر که شدت جریان رودخونه و اون کانالی که رودخونه بهش منتهی میشده زیاد بوده و این 2 نفرم بلد نبودن قایق رو کنترل کنن، غرق میشن و جنازهشون پیدا میشه. الان که دیگه پلیس جنازه این 2 نفر رو پیدا کرده بوده، شاندا یکم آرامش خاطر پیدا کرده بود که خب اون 2 تا مهاجمی که به من حمله کردن الان دیگه مردن و نمیتونن به من آسیب بزنن. ولی خب یه سوال بزرگی وجود داشت که اصلا این 2 تا مهاجم کی بودن، از کجا اومدن، علت این که اومده بودن اصلا شاندا رو ببرن چی بود. اصلا همه چیز گنگ و مبهم بود، نه پلیس میدونست دقیقاً جریان چجوریه و نه شاندا اون 2 تا مهاجم رو میشناخت. به خاطر همین پلیس میشینه و خیلی آروم با شاندا صحبت میکنه و میخواست ازش بپرسه که احتمال میدی چه کسی پشت این حمله بوده، این 2 تا رو میشناسی یا نه، آیا اصلا بده بستونی با این 2 نفر داری یا نه. در کمال ناباوری شاندا به پلیس میگه که من میدونم کی پشت این ماجراست و چه کسی ترتیب این حمله رو داده. برای اینکه داستان ادامه بدیم لازمه یکم بریم عقب‌تر و بدونیم که شاندا تو چند سال گذشته زندگیش چه اتفاقاتی افتاده. تو سال 2005 شاندا تازه از همسرش جدا شده و یه دختر 2 ساله داره. ایزابلا حدوداً 2 سالش بود. و تو این ساله که شاندا با یه آقایی به نام مایکل آشنا میشه. مایکل هم یه بچه داره و جدیداً هم جدا شده و الان این 2 نفر که خب یک رابطه شکست خورده‌ای داشتن با هم دیگه آشنا میشن و البته این 2 نفر یه نقطه مشترک قوی دیگه هم داشتن و اون هم اعتیاد بوده. البته نه که بگم این 2 نفر الان مواد مصرف میکنن و نه، تو سال 2005 شاندا یه 18 سالی هستش که دیگه مواد مصرف نمیکنه و پاکه و مایکل هم یه 1 سالی هستش که دیگه ترک کامل کرده و پاکه. ولی به واسطه تجربه‌ای که تو مصرف مواد مخدر داشتن و ازدواجشون شکست خورده بود و اینا، این 2 نفر به هم نزدیک میشن و با هم یه رابطه عاشقانه‌ای برقرار میکنن و همه چیز هم خیلی خوب و قشنگ داشته پیش میرفته. و 1 سال بعد این 2 نفر توی هاوایی با هم دیگه ازدواج میکنن. از همون اولم که شاندا و مایکل با هم وارد رابطه میشن، مایکل و ایزابلا هم خیلی رابطه خوبی با هم داشتن. خب ایزابلا 2 سالش بود و در واقع مایکل رو به عنوان پدر خودش میدید و یه رابطه خیلی خوبی بین این 2 نفر شکل گرفته بود. رابطه یه پدر دختری بوده واقعا.
بعد از ازدواجم دیگه همه چیز خوب بوده و به خصوص اینکه شاندا و مایکل کسب و کار خودشون رو میزنن. تو سال 2007 بوده که این دوتا مرکز تخصصی ترک اعتیاد رو میزنن و بعد هم پارتنر میشن با یک پزشکی که تخصص داشته توی این زمینه و بیزنسشون رو خیلی گسترش میدن. یعنی در واقع اینا شریک بودن با هم دیگه، اون دکتره و مایکل و شاندا با هم دیگه شریک بودن و بیزنسشون رو دیگه ببین حسابی گسترش میدن. یعنی 14 تا شعبه زده بودن و ارزش خیلی خیلی زیادی داشت تا میرسیم به سال 2015 و تو تمام سالهایی هم که اینا با هم زندگی میکردن رابطه خیلی خوبی داشتن و شاندا همیشه میگفتش که مایکل کسیه که من از همه بیشتر توی زندگیم ستایشش میکنم، تحسینش میکنم. آدم باهوشیه، آدمیه که پشتکار خیلی بالایی داره و بسیار آدم مهربون و بخشنده‌ایه. آدمیه که خیلی خوب از دیگران نگهداری میکنه، خیلی اهمیت میده به عزیزانش و یه زندگی خیلی خوب و قشنگی با هم دیگه داشتن. یعنی رابطه عالی، خیلی خوب، یعنی واقعا خوب. تو سال 2015 تصمیم میگیرن که کل کمپانی رو بفروشن و کل این شعباتی که داشتن رو به قیمت تقریبا 21 میلیون دلار میفروشن و این پول بین اون پزشک و مایکل و شاندا تقسیم میشه و دیگه هر کسی میره دنبال زندگی خودش. تصمیم داشتن که کسب و کار جدیدی برای خودشون بزنن و هر کسی یه سمت و سو دیگه ای به زندگی خودش بده. اما خب از اونجایی که زمینه اعتیاد داشتن همه اینا و الانم یه تایم آزاد خیلی زیادی داشتن و پول خیلی زیادی هم داشتن، مایکل دوباره درگیر مصرف مواد مخدر میشه و البته این رو از شاندا مخفی کرده بوده تا اینکه تو سال 2017 شاندا متوجه میشه که مایکل دوباره رفته سمت مواد مخدر. ازش خواهش میکنه، میگه که تو باید مواد رو بذاری کنار و تو میدونی که تو مرکزی هم که ما داشتیم شروع مصرف و شروع از اینجور مواد مخدر رسیدن به یک جاییه که جهنمه و هیچ پایان خوبی در انتظار تو نخواهد بود و ازش خواهش میکنه که این کارا رو بذاره کنار، مصرف رو بذاره کنار، بره دکتر درمان بگیره. ولی خب مایکل قبول نمیکنه و بعد از این مدتی هم شاندا متوجه میشه که مایکل بهش خیانت هم کرده و دیگه این میشه که شاندا به این نتیجه میرسه که من دیگه این مرد رو نمیشناسم و من نمیتونم دیگه باهاش به زندگیم ادامه بدم. شاندا میگه بعد از صحبتایی که با هم داشتیم و تصمیم گرفتیم که دیگه از هم دیگه جدا زندگی کنیم، که البته این تصمیم از سمت شاندا بوده، در واقع تصمیم میگیره که کلیدای خونه رو هم عوض بکنه. یعنی کلیدا که نه، قفلا رو عوض بکنه و دیگه مایکل نتونه وارد خونه بشه. و بعد از اینکه شاندا این کارو میکنه، مایکل یهو از این رو به اون رو میشه. یعنی دیگه اصلا یهو یه آدم دیگه ای میشه، یه کاری عجیب غریبی میکنه. اول شروع میکنه به تهدیدهای کلامی کردن. بهش میگه که تو تقاص این کاری که داری میکنی رو پس میدی، یعنی نتیجه کارتو به زودی میبینی، نباید با من اینطوری رفتار کنی. از اون طرف ویدیوهای زیادی برای شاندا میفرستاده، التماسش میکرده که بذار به هم دیگه برگردیم، من خیلی دوستت دارم، عاشقتم. حتی یه ویدئویی برای شاندا فرستاده بوده که سر و صورتش خونی بوده. حالا نمیدونم خون واقعی بوده یا درست کرده بوده، چون عکسای زیادی که خونی بوده درست کرده بوده که خیلی هاشون صحنه سازی بوده. ولی اون یه دونه عکسی که فرستاده بوده براش که مثلا بگه که ببین من چه آدم بدبختی ام و ترحم شاندا رو جلب بکنه، معلوم نیستش که واقعا به خودش آسیب زده بوده یا اینکه سس کچاپ ریخته بوده، نمیدونم. بعد یه سری تماس‌های تلفنی داشته که از یه اپی استفاده می‌کرده که هم شماره تلفنش رو مخفی کنه و هم صداش رو تغییر بده و شروع می‌کرده به تهدیدهای وحشتناک کردن. شاندا رو تهدید می‌کرده، ایزابلا رو تهدید می‌کرده، ایزابلایی که مثل بچه خودش بوده. تهدیدهای وحشتناک به تجاوز، به آزار، به شکنجه، به کشتن. یعنی هر تهدید وحشتناکی که شما تو ذهنتون بیاد، مایکل جان تلفنی، کلامی، نامه‌ای انجام میداده. و حتی یه موردی هم بوده که از طریق در پارکینگ مایکل وارد خونه میشه و میره اسلحه رو میگیره به سمت شاندا، دستاشو از پشت میبنده و محکم میکوبتش به دیوار و خب میخواسته که آزارش بده. و بعد از این چند ساعتی که میگذره و شاندا فقط داشته رازش میکرده که از این خونه بره و کاری نکنه که به ضرر همشون تموم بشه، بالاخره مایکل راضی میشه که از خونه بیاد بیرون و شاندا میگه من فقط میام بیرون خونه و فریاد میزنم و کمک میخواستم از همسایه ها.
حالا جالب اینجاست که تو تمام کل این اتفاقات شاندا رفته بوده یه وکیلی هم گرفته بوده و اون وکیله خیلی کمکش میکنه. تو هر باری که حمله صورت میگرفته، تهدیدی صورت میگرفته، اینا میرفتن اداره پلیس شکایت میکردن، اما پلیس تو یه سری مواردی اصلا باور نمیکرد که همچین اتفاقی افتاده و فکر میکرد که شاندا داره دروغ میگه، داره صحنه سازی میکنه و نمایش میده که بخواد حالا طلاق رو به نفع خودش تموم بکنه. و تو یه سری مواردی که کمترم بود میگفتش که شواهد کافی وجود نداره، چون اصلا این آدم شماره تلفن خودش رو تغییر داده، صداش رو تغییر داده و خب ویدیوهایی هم که برات فرستاده که همش ناله و زجه است که تو رو خدا منو ببخش و بذار برگردیم. چی رو میخوای ثابت کنی الان با این مدارک؟ هیچی وجود نداره که ما بخوایم با این مدارک پاشیم بریم مایکل رو بیاریم اینجا و به چیزی متهمش کنیم. علاوه بر این مایکل از طریق سیستم امنیتی خونه که خب دوربین مدار بسته و ورود و خروج به خونه و اینا بوده و همینطور از طریق کامپیوتر شاندا کاملا تمام حرکات شاندا رو زیر نظر داشته. کجا میره، کجا هست، چی کار داره میکنه، تو کدوم وبسایتی وارد میشه، چی داره میخره، چی داره نگاه میکنه، تمام حرکات شاندا رو زیر نظر داشته. یکی از تهدیدهای وحشتناک دیگه‌ای هم که شاندا رو میکنه این بوده که بهش میگه که من فیلم خصوصی خودمون 2 نفر رو که خب از رابطه جنسیشون بوده پخش میکنم و این کار رو هم کرده بود برای دایی و عمو، پسرخاله، پسرعمه، همه فامیلای شاندا فرستاده بود، برای دوستاشون که مقام سیاسی داشتن، برای مسئولای مدرسه ایزابلا، برای همسایه‌های شاندا، برای همه فرستاده بود. و شاندا میگه که من حس وحشتناکی داشتم، استرس خیلی زیاد، وحشت زیاد و ناتوانی و فقط افتاده بودم روی زمین و دیگه نمیتونستم باشم کاری بکنم. اصلا نمیدونستم که بعد از این چجوری باید تو روی این آدمو نگاه بکنم. غافل از این که اصلا شاندا کار اشتباهی نکرده. خب فیلم بوده که بوده و خب اونی که پخش کرده اونه که مشکل داره، ولی خب شاندا خودش رو تو این موقعیت بسیار آدم آسیب پذیری احساس میکرده و خیلی موقعیت بدی رو داشته تجربه میکرده و بدتر از اون این بوده که هیچکس حرف شاندا رو قبول نمیکرده، هیچکس نمیومده باورش کنه و ازش حمایت بکنه. شاندا توی مصاحبه‌ای که داشته میگه که برای من اون جریان گروگانگیری یه جور رهایی بود، یه جور رهایی که بالاخره بتونم ثابت کنم که واقعا همچین اتفاقاتی افتاده. این آدم واقعا خطرناکه، مایکل واقعا خطرناکه، کارایی داره میکنه که به ضرر خودشه، داره منو تهدید میکنه، دخترم رو تهدید میکنه و یه جورایی شاندا بعد از این گروگانگیری خیالش راحت بوده که خب دیگه الان حداقل همه منو قبول میکنن، همه منو باور میکنن و میان که به من کمک کنن. بعد از این جریان گروگانگیری پلیس دیگه میره که خب ببینه که مایکل کجاست و بیارتش دیگه، بیاره سوال پیشش کنه ببینه که واقعا جریان از چه قراره. ولی خب مایکل آب شده بود، رفته بود تو زمین، محو و نابود شده بود اصلا. پلیس هم تصمیم میگیرن که چون هنوز خطر رفع نشده شاندا و ایزابلا رو بردارن و ببرن به یکی از این خونه‌های امنی که کاملا خارج از شهر بوده و توی منطقه جنگلی بوده و 24 ساعته اونجا پلیسا نگهبانی میدادن و مواظب شاندا و ایزابلا در واقع بودن و اونا رو تمام مدت اونجا نگه میداره تا بتونه بالاخره یه کاری بکنه و مایکل رو پیدا کنه دیگه. پلیس از طریق پلاک ون سفید میرن پیگیری میکنن و متوجه میشن که یه ماشین اجاره‌ایه و بعد متوجه میشن که چند روز قبل از اینکه این گروگانگیری انجام بشه مایکل با گواهی رانندگی خودش میره به یکی از این شرکت‌هایی که ماشین اجاره میدن و خودش این ماشین رو اجاره میکنه و علاوه بر اون میره توی مغازه‌ای دستبند میخره، از این دستبندهای پلیسی که دستا رو ببندن و پلیس دیگه مطمئن میشه که پس مایکله که پشت این داستاناست. یه چند روزی بوده که پلیس داشته دنبال مایکل میگشته و بالاخره موفق میشه که مایکل رو توی یه موتلی که قایم شده بوده پیدا بکنه و وقتی که میره مایکل رو دستگیر کنه مایکل یه لبخند خیلی احمقانه‌ای روی صورتش بوده. توی اتاق مایکل چیزایی که پیدا میکنن $10,000 پول نقد بوده، پیتزا بوده و یه تودو لیست خیلی عجیب غریبی بوده. حالا الان براتون میخونم که تو اون تودو لیست چی نوشته بوده. نوشته بود که یه دونه تلفن بخر، موهات رو رنگ کن، برو به جای جدید اینترنت بگیر، پول نقد، قطار و آخریش هم این بود که کار رو تموم کن. که وقتی پلیسا مورد آخر اون لیست رو میخونن متوجه میشن که احتمالاً منظور مایکل این بوده که کشتن شاندا رو دیگه تموم کنه این بار و اشتباهی تو این کار نباشه. مایکل رو برمیدارن میارن تو اداره پلیس و خب مایکل هم دیگه وکیل گرفته بوده دیگه و وکیلش هم میاد صحبت میکنه.
تو صحبت‌های اولیه‌ای که بین پلیسا و وکیل مایکل رد و بدل میشه، وکیلش میگه که اصلا علت این که مایکل رفته ماشین رو اجاره کرده این بوده که میخواسته یه سری وسیله و مبلمان رو از خونه مشترکش با شاندا جابجا بکنه و از این دو نفرم کمک گرفته بوده که برای جابجایی وسایل براش کار کنن و در واقع برن خونه شاندا یه سری مبلمان رو بردارن و بیارن جایی که مایکل بهشون آدرس داده بود. ولی وقتی این دو نفر پا میشن میرن خونه شاندا و متوجه میشن که با آدمای پولداری سر و کار دارن، خودشون تو همون لحظه تصمیم میگیرن که شاندا رو گروگان بگیرن. بعد از طرفی تو مدتی که هنوز مایکل رو دستگیر نکرده بودن، شاندا یه سری عکس میگیره و یه سری مسیج از یه شماره‌ای که نمیشناخته و توی اون مسیج اومده بوده که مایکل رو ما گروگان گرفتیم، شوهرت رو گروگان گرفتیم و تو باید به ما $500,000 پول بدی تا ما شوهرت رو آزاد بکنیم. و براش یه عکس هم فرستاده بودن از مایکل که بسته بودنش و سر و صورتش هم خونی بوده. مایکل میگه علت این که من رفتم اون دستبنده رو خریدم به خاطر این بوده که میخواستم گروگانگیری خودم رو صحنه سازی بکنم و بعد اون عکس رو بفرستم برای شاندا و در واقع میزنه زیر همه چی دیگه. یعنی میگه نه من گروگانگیری رو ترتیب داده بودم و نه کاری رو کرده بودم، هیچی به هیچی. حالا که دیگه مایکل پیش پلیسه و در واقع بازداشته هنوز تا ببینن که پرونده به کجا میرسه، دیگه شاندا و ایزابلا از اون خونه مخفی که پلیس در نظر گرفته بوده براشون میان بیرون و شاندا میره به یک ویلایی که اینا توی میسیسیپی داشتن. یه ویلا توی منطقه جنگلی بوده. وقتی که میره اونجا متوجه یه دوربینی میشه که توسط مایکل توی اون خونه نصب شده بوده. صدها هزار ساعت ویدیو وجود داشته، ویدیوهایی که بعضیاشون خیلی عجیب غریب بودن و قرار بوده که به ضرر مایکل تموم بشن. یه سری از این ویدیوها مال وقتی بوده که مایکل انگار این دوربین رو تازه از جعبه در آورده و روشنش کرده و داره با خودش صحبت میکنه و توی صحبتاش با خودش میگه که بکشش و وقتی که به انگلیسی از ضمیر هر استفاده میکنه، پلیس میگه که این احتمالاً منظورش به شاندا بوده. و بعد از اون یه سری فیلمی هست تو ویلای میسیسیپی که مایکل نشسته با یکی از دوستاش داره یه آبجویی میخوره و با هم دیگه صحبت میکنن و تو صحبتاشون یهو مایکل میگه که آره این دلیل اینه که برای چی اون باید بمیره و خب برای پلیس هم عجیب بوده که برای چی اصلا یه آدمی باید اینقدر اشاره کنه به مردن شاندا. اما یه ویدئویی که دیگه مهر تایید به گناهکاری مایکل بوده و حسابی به ضررش بوده، یه ویدئویی بوده که با یکی از اون مهاجما توی اون خونه ضبط شده بوده. مایکل رفته بوده یکی از این مهاجما رو آورده بوده تو همون ویلای خودشون و داشته ویلا رو بهش نشون میداده که نگاه کن اینجا یه موقعیت عالیه برای اینکه کسی رو گروگان بگیری، شکنجهش کنی، بهش تجاوز کنی و اصلا امکان نداره که کسی بتونه بیاد تو این منطقه پیداش کنه و امکان هم نداره که اون بتونه به بیرون از ویلا راه داشته باشه. و وقتی که دیگه پلیس این مدارک رو داشته، دیگه مطمئن بوده که اون کسی که پشت کل این ماجراست مایکله. در نهایت وقتی که با وکیل مایکل صحبت میکنن، مایکل رضایت میده که با پلیس صحبت بکنه و یه مصاحبه تقریبا 10 ساعته‌ای که توی 3 روز ضبط شده بوده رو با پلیس داشته که توی این مصاحبه سر همون داستان اولیه خودش میمونه و میگه که من عاشق شاندام، هرگز نمیتونم بهش آسیب بزنم، من خیلی دوستش دارم، ایزابلا رو خیلی دوست دارم و توی کل این مصاحبه داره همش گریه میکنه و زجه میزنه و میگه که من اصلا امکان نداره من گروگانگیری کنم، من اون 2 نفر رو فرستاده بودم که برن بر من یه سری وسیله از اون خونه بیارن، خودشون رفتن گروگان گرفتن شاندا رو. بعد وقتی پلیس بهش میگه که خب ببین عزیزم تو در مورد این ویدئویی که چند روز قبل با اون شخصی که رفته گروگان گرفته تو خونه داشتی در مورد اون چی داری بگی، میگه که یادم نمیاد، میگه که من اصلا یادم نمیاد، نمیدونم. ببین دیگه سوالایی که بعد از این میاد و به ضررش بوده دیگه همه رو یادش نمیومده، اینو یادم نیست، اونو یادم نیست، مواد زدم حافظم مشکل پیدا کرده، همه رو میگفته که یادم نمیاد. تو این مرحله اینا هنوز دادگاه نرفتن. از یه طرفی شاندا و وکیلش ترس اینو دارن که برن تو دادگاه و مدارکشون برای اینکه هیئت منصفه رو راضی بکنن که مایکل بوده که این کارو کرده کافی نباشه و خب رأی به نفع مایکل داده بشه. و از یه طرف دیگه هم گروه دفاعی مایکل ترس اینو داشتن خب برن دادگاه و ببازن و حکم خیلی بالایی بگیرن و به خاطر همین راضی میشن در نهایت که توافق بکنن قبل از دادگاه بپذیرن که مایکل دخیل بوده توی این ماجرا.
بعد از اینکه این توافق رو میپذیرن میرن به دادگاه تا قاضی حکم نهایی مایکل رو بده و اونجا ایزابلا و شاندا صحبت میکنن و میگن که چقدر این اتفاق تو ابعاد مختلف زندگیشون تاثیر گذاشته و چقدر باعث ترس و وحشتشون شده. از اون طرف مایکل هم میاد صحبت میکنه و میپذیره، میگه که من بودم که این گروگانگیری رو ترتیب دادم، ولی من میخواستم که در نهایت بیام خودم شاندا رو نجات بدم تا بشم قهرمان این ماجرا و مجددا به همدیگه برگردیم. حکمی که برای مایکل در نظر میگیرن 35 سال زندانه و خب جالبترش اینجاست که چند ماه بعد از اینکه از این ماجرا میگذره طلاق این دو نفر با هم قطعی میشه و بعد از رسمی شدن طلاق اینا تمام اموال میرسه به شاندا و وقتی که شاندا میره سراغ اموال متوجه میشه که نه تنها که هیچ پولی در کار نیست، $750,000 بدهی هم از مایکل براش به جا مونده و از یه طرف شاندا میدونسته که این پولا یه جای باید قایم شده باشن. مایکل چند بار به طلا اشاره کرده بوده و شاندا احتمال میداده که مایکل یه مقداری طلا خریده با این پولا و یه جایی مخفیش کرده، اما هیچ وقت دستش به این طلاها و پولا نمیرسه و کسب و کار خودش رو راه میندازه و تصمیم میگیره که بزنه تو کار خرید و فروش مسکن و اتفاقا خیلی هم میتونه مستقل باشه و کلی دوباره به لحاظ مالی به شرایط پایداری برسه و تمام بدهی مایکل رو هم البته صاف میکنه. بخش خیلی ناراحت کننده ماجرا برای من اینجاست که اینا یه سالای زیادی رو با هم زندگی کردن، یعنی حدوداً 10 سال با هم بودن و توی تمام این سالها شاندا میگه که ما زندگی خیلی خوبی داشتیم و یه رابطه کاملاً پر از اعتماد و محبت و احترام بین ما وجود داشت و در واقع مایکل با این رفتارش اومد تمام این چیزها رو نابود کرد و این تغییر رفتار مایکل رو هم میندازه به گردن مواد مخدر. البته تیم دفاعی مایکل هم خیلی اومدن تلاش کنن که بگن که مایکل در لحظه‌ای که اومده جرم رو انجام بده دچار دیوانگی شده و به خاطر مشکلات روحی روانی که داشته، خصوصا دو قطبی و تاثیرات مواد مخدر که اومده این بیماری‌های روانی رو تشدید کرده، اومده این اقدامات رو انجام داده. ولی خب از طرف دیگه چون اون فیلم‌ها وجود داشت و توی مدت زمان 2 ماهه‌ای قبل از اینکه اون گروگانگیری انجام بشه تمام اون اتفاقات افتاده بودن، پلیس میگفته که دیوانگی نمیتونه این همه ادامه داشته باشه، این همه شما بری تدارک ببینی و هماهنگ بکنی و پول رد و بدل بکنی. و کل تهدیداتی هم که البته انجام داده بوده باعث شد که منجر به این بشه که اصلا دادگاه بیاد احتمال دیوانگی رو رد کنه و علاوه بر این که خود مایکل هم دیگه پذیرفته بود که این کار رو انجام داده و توسط خودش نقشه کشیده شده. ایزابلا میگه که من از مادرم یاد گرفتم که قوی باشم و بتونم از یه همچین اتفاق بزرگ و سهمگینی بگذرم و بتونم یه چیز بهتری از توش بسازم. الان این دو نفر دارن با هم دیگه زندگی میکنن، مایکل هم همچنان تو زندانه و شاندا کسب و کار خودش رو داره، یه زن مستقل و قویه، دخترش هم که حدوداً 20 سالشه، الان توی کالجه و خب دارن زندگیشون رو میبرن جلو و از این ماجرا میگذرن. پرونده امروز از یک جهت برای من خیلی عجیب بود و اینم که وقتی که شاندا میاد صحبت میکنه و شکایت میکنه بارها و بارها بعد از هر باری که مایکل تهدیدش میکنه، پلیس اصلا هیچ بهایی به این شکایت و این حرفای شاندا نمیده و خب شاندا خیلی احتمال میده که اگر اون روز اون مأمور پلیس پیداش نکرده بوده احتمالاً مرده بود، یعنی احتمالاً میکشتنش دیگه و خب اون موقع دیگه هیچ کاری نمیشد کرد، یعنی یه جورایی واقعا شانس آورد. بچه اینم از پرونده امروز بود، امیدوارم که دوست داشته باشین. حالا در ادامه ویدیو میخوام که یه چند تا چیز دیگه بگم که اگه علاقه ندارین میتونین که همینجا دیگه ویدیو رو ببندین. بچه خیلی ممنونم از شماهایی که تمام طول فعالیت من رو تو این کانال همراه هم بودید و من رو حمایت کردید و نظراتتون رو با انسانیت و مهربونی برام نوشتید. خیلی ممنونم از شما و میخوام یه چیزی هم به کسایی بگم که وقتی یه کامنتی میخوام بذارن جنبه ادب رو رعایت نمی‌کنن، حالا اینکه هیچ جنبه انسانیت رو هم رعایت نمی‌کنن. اگر شما تو این گروه هستین قبل از اینکه کامنتی بذارید خواهشاً یکم فکر بکنید و ببینید که خصومت و مشکلتون با کیه، یعنی مشکلتون از کجا داره میاد، از اون شخصی که حالا یه ویدئویی تو یوتیوبش گذاشته یا حالا هر جای دیگه هم هست یا اصلا یه جای دیگه نشد میگیره. یه فکری بکنید و بعد اون کامنت رو بذارید. بعدش هم این که اگر خوشتون نمیاد خب ممنون میشم که نگاه نکنید،
یعنی اجباری وجود نداره. من دارم سعیمو میکنم که ویدیو به ویدیو یه مقداری بهتر بشم و کم و کاسی‌هایی که توی نورپردازی و بک‌گراند و بیان خودم، ظاهر خودم و هر چیزی که وجود داره رو تا حد امکان درست کنم. ولی خب تفاوت وجود داره بین اینکه شما میخواد یک نظر سازنده بدید یا اینکه یه مشکلی وجود داره تو خودتون. الان که امتحانمو دادم امیدوارم که بتونم بیشتر ویدیو درست کنم توی هفته، ولی نمیدونم که چجوری پیش میره، به خاطر اینکه از فردا دوباره باید برگردم سر کار و 2 هفته مرخصی که داشتم تموم شده و تمام این 2 هفته هم داشتم درس میخوندم. ولی امیدوارم که در کنار کار بدون اینکه امتحان داشته باشم بتونم حداقل یه 2 تا ویدیویی در هفته بذارم. ممنون که تا اینجا همراه من بودید. خیلی خیلی ممنون میشم که نظرتون رو توی کامنت بنویسین و اگر این ویدیو رو دوست داشتین ممنون میشم که لایک بزنید. ویدیو بعدی میبینمتون.